درود بچه ها، خوش اومدید به چنل نوالیسم مدرن که درش مبانی عرفان سرخپوستی و کاستاندا رو به زبان ریاضی و مدرن آنالیز میکنیم. خب دوستان، تو ویدیو قبلی یکم درباره خصوصیات مسیر هوش یا مسیر دل و همچنین مسیر بدون هوش صحبت کردیم. تو این ویدیو میخوام یکم به صورت فنی‌تر به این قضیه بپردازم. یکم عمیق‌تر به این مقوله نگاه بکنیم. پس با توجه به نکاتی که توی ویدیو قبل مطرح کردیم، ما میتونیم بیایم مسیر دل یا مسیر هوش رو بر حسب مفهوم چگالی تونال تعریف بکنیم. بچه‌ها، مسیر پیوندگاهی که در طی آن چگالی تونال کاربرد انرژی اپتیموم باشه رو بهش میگیم مسیر هوش. اپتیموم باشه یعنی بهینه باشه. این یک مسئله بهینه سازیه، توی یکی از شاخه‌های ریاضیات در واقع بحثش رو میکنن. مسیری که درش چگالی تونال اپتیموم باشه یعنی نه کم باشه نه زیاد، یک حالت بهینه‌ای رو داشته باشه. چگالی یک حالت بهینه‌ای رو اخذ بکنه، نه تونال اونقدر بزرگ باشه که برده ذهن و ماتریکس رو بیگانه شیم و نه اونقدر کم باشه که تونال رو کلاً فراموش کنیم و در معرض خطر قرارش بدیم و چه بسا از دستش بدیم. یعنی یک حالت بهینه توی چگالی داشته باشیم. و به قول مولانا، این تن اگر کم تندی، راه دلم کم زندی. ببین داره به همین قضیه اشاره میکنه. این تن اگر کمتر بتنه، این تن اگر کم تندی یعنی چی؟ یعنی اگر این بدن تونال من کمتر منو به خودش مشغول کنه، کمتر منو درگیر خودش نگه داره، راه دلم کم زندی. در نتیجه از راه دل، از مسیر هوش کمتر منحرف خواهم شد، کمتر پرت خواهم شد. این تن اگر کم تندی، راه دلم کم زندی. راه شدی تا نبودی این همه گفتار مرا. همجا مشخصه دیگه توی مصرع اول در واقع از این قفس تونال میدونه. صوفی ها قرار گرفتن در مسیر هوش رو مستلزم ترک تعلقات میدونن. یعنی شما یک جوری این تعلقات تونال رو کوچیک بکنی دیگه، کم کنی، زواید رو بزن. و مصرع دومش که حالا کار نداریم، پس متفق خودش در واقع یاری میجوه. راه شدی تا نبودی این همه گفتار مرا. محبوب حقیقی خودش میخواد که تو راه من شد تا من دیگه دامن نزنم به تفسیر و گفتگوی درونی و امثال اینها. خلاصه این که اونقدر باید تو این مسیر هوش حالت انعطاف پذیری رو داشته باشیم که انرژی بی‌رویه‌ای رو تخلیه نکنیم و همینطور همزمان اونقدر سرسخت باشیم که اراده‌مون رو محک بزنیم. حالا روش‌ها رو بهتون میگم. فقط بدونید که پس این یه حالت بهینه است، یعنی این یک جنگ دائمی میطلبه دیگه که این حالت بهینه رو حفظ بکنیم. حالا ممکنه بپرسید چرا از واژه اپتیموم استفاده کردیم به لحاظ فنی؟ دلیلش اینه که مسیر هوش یک منحنی منحصر به فرده. یعنی ما فقط توی این مسیرهایی که در زندگیمون سیر میکنیم از ازل تا ابد فقط یکیشون هوش داره، منحصر به فرد، یگانه است. حالا این دلیلش به قضیه آنالیز ریاضی برمیگرده که در واقع هیچ دو منحنی مشتق پذیری شما با معادلات متمایز نمیتونید پیدا کنید که روی یک بازه بر هم کوینساید بکنن. دقت می‌فرمایید؟ هیچ دو معادله مشتق پذیری در حد زبان فرمالیسم منطق ریاضی و البته نمیتونید پیدا کنید روی یک بازه منطبق باشن. مثلا مثال بزنم، شما هیچ بیضی رو نمیتونید پیدا کنید که با یک دایره‌ای روی یک بازه منطبق بشه. یا در دو نقطه قطعش میکنه یا در یک نقطه مماسه، روی یک بازه مماس نمیشه. دقت میکنید؟ نمیخوام حالا وارد دست فنیش بشم. همینقدر بدونید که مسیر هوش یگانه است. واسه همینه که ما از واژه اپتیموم استفاده کردیم. حالا اپتیمال هم نه، تو میگه یگانه است. و نابالها کسانی هستند که نابالهای گروه‌های جادوگری کسانی هستند که دقیقاً توی مسیر هوش قرار میگیرن، یعنی پیوندگاهشون رو فیکس میکنن روی مسیر هوش. همینجا هم بگم اگر جادوگران کهن سواد علمی ریاضی داشتن، در تبدیل کردن خودشون به پرتو نور آگاهیشون رو فدا نمی‌کردن، به دام نمی‌افتادند و تباه نمی‌شدن. چرا؟ چون هیچ عمل پیوسته‌ای وجود نداره دیگه که خط رو به دایره تبدیل کنه. تا همین الان دیگه خیلی راحت میتونیم اینو بفهمیم. ببینید ما گفتیم منحنی مشتق پذیره، از اون مشتق پذیری استفاده کردیم که حالا بیان بگیم حداقل یعنی پیوستگی رو داره. شما هیچ عمل پیوسته‌ای در عالم تجریب نمیتونید پیدا کنید. ثابت میشه که وجود نداره که خط رو به دایره تبدیل کنه.
جادوگران خیلی عمرشون رو فدا کردن تا بیان این نتیجه رو تحقیقاً و در حد تجربه کسب بکنن. این اصلا یه قضیه ریاضیه. نهایت کاری که حالا توی توپولوژی انجام میدن از طریق فرایندی به نام وان پوینت کامپکتیفیکیشن میان حالا خط رو تبدیل به دایره میکنن. یعنی یک آبجکت اکسترنال میارن، یعنی یک عنصر خارجی رو اتچ میکنن به خط و خط رو شما میتونی تبدیل کنی به دایره. بعدها حالا پادشاهان تولتک، آزتک و مابقی که فرقه های مار رو تشکیل دادن اومدن جفتش کردن، یعنی همین چیزی شبیه فشرده سازی تک نقطه‌ای. به جای اینکه خط نو خودش رو به دایره تبدیل کنه، 2 تا خط نو شدن، دوم همدیگر رو باز گرفتن، شبیه به این شد یک دایره و تونستن دودمانشون رو تشکیل و ادامه بدن. این کار به لحاظ توپولوژیک هیچ فرقی با وان پوینت کامپکتیفیکیشن که خدمتتون عرض کردم نداره. حالا کار نداریم. به منظور این که میخواستم بگم جادوگران کهن هم نواقصی داشتن دیگه، درست مثل سالکان مدرن که عین ماها نواقص زیادی داریم. بنابراین تو فکر نکنید که اونا مثلا همیشه داشتن ما هیچی نداریم. نه خیر، ما به ابزار تکنولوژی مجهز هستیم در صورتی که اونا نداشتن. ما میتونیم از اینا تجربه کسب کنیم دیگه، نمیتونیم نادیده بگیریم که. خیلی خوب. بنابراین بچه‌ها، مسیر هوش یک مسیر یگانه است که خاصه ویژه ناوال هاست. حالا ما سالکان مدرن بخوایم هنر کنیم، بعد توی حوالی، توی یک همسایگی این مسیر هوش حرکت بکنیم و بهش نزدیک باشیم حالا و پیش بریم در این سیر حیاتیمون در دریای تاریک آگاهی. ما اشاره کردیم این مسیرها به هم نزدیکن، چسبیدن، ردیفن، همونطور که پیوندگاه حرکتش پیوسته است. ما گفتیم 1 میلیمتر سمت راست شما یک جهان دیگه است. پیوندگاه 1 میلیمتر بره این طرف، جهان موازی اینا همه هستن، همزمان همه این جهان ها وجود داره. بنابراین متناظر با همه این مواضع مسیرهای موازی وجود دارن. از این مسیرها هم با همون توپولوژی و هندسه متناظر پیوسته کنار هم چیده شدن دیگه. و بر حسب موضعی که نقطه پیوندگاه اتخاذ میکنه ما فقط یکی از این مسیرها رو تجربه میکنیم. یه نکته هم هست من خدمتتون بگم. همینجا واضحه بچه‌ها، مسیر هوش مستلزم برقراری یک نوع تعادل بین 2 نیروی شمسی و قمریه و این تعادل با انضباط قابل تحقق. برای اینکه بچسبونم مقوله مسیر هوش رو به انضباط، این نکته رو بهتون گفتم. پس بدونید که برای قرار گرفتن در مسیر هوش ما به یک انضباطی نیاز داریم. در واقع به عبارت معادل، برای داشتن یک تونال ایدئال در مسیر معرفت خودمون باید مسیر دل رو پیدا کنیم. این توصیه ناوال هاستا، من از خودم برام نمیگن، چون تو کتابای کارلوس کاستاندا میتونید بخونید. مسیر دل رو باید پیدا کرد و در طولش حرکت کرد تا بتونیم ارتعاش بهینه کاربرد انرژیمون رو در سیری که داره حفظ بکنیم. الان بهتون میگم چطوری. پس این به انضباط و مبارزه برای برقراری انضباط و حفظ انضباط نیاز داره. در واقع بچه‌ها همین شاخص است که یک مبارز رو از انسان عادی متمایز میکنه دیگه. درسته؟ اگه بخوایم خیلی راحت بگیم دم دست ترین ویژگی مشخصه سالک همینه دیگه، که مبارزه بکنه که هوش مسیرش رو حفظ بکنه. درسته؟ حالا بعضیا ممکنه وجه تصمیه مسیر هوش رو بگن. ببین هم مسیر دل به کار بردن هم مسیر هوش فرق نمیکنه. مراد اینه که وقتی در مسیر هوش قرار میگیری در واقع شما به نوعی متصل میشی به هوش کیهانی و اون دیگه تو رو رهبری میکنه، اون دیگه تو رو هدایت میکنه. به طور موازی با این مفهوم مقوله پیوند با تجرید یا پیوند با روحه که توی انضباط من بهش خواهم رسید. من خواستم اشاره بکنم اینکه میگی مسیر هوش از کجا اومده، شما به حالتی از آگاهی دست پیدا میکنی در مسیر هوش که دیگه اون هوش کیهانی اصلی که ما شاخه های خیلی جزئی اون هستیم ما رو رهنمون میشه. دقت میکنید این چیز اتوماتیک وار میشه وقتی که هم ارتعاش با ارتعاش کیهانی میشید. خواستم برای تقریب به ذهنتون اشاره کرده باشم. خیلی خوب، خسته نباشید بچه‌ها.